जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा ये खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं. چی شده پسرم؟ من نمیتونم ازدواج کنم مادر. چرا؟ چون من حسابی باهاش حرف زدم. با کی حرف زدی؟ با زلیخا دیگه. خب چی گفته؟ مهم نیست ما چی گفتیم. فقط تا این حد بدونین ازدواج برامون عاقبت به خیری نداره. معلوم هست چی داری میگی؟ حرف اونو دارم میگم. شرط و شروط برام گذاشته. خیلی نادونی. واسه چی بهم میگی نادون؟ خب نادونی دیگه. وقتی میبینی دختره برات شرط گذاشته یعنی کار تمومه. به سرانجام میرسه مادر جان، ولی معلوم نیست سرانجامش چی میشه. اون فکر میکنه عشق یعنی خون و خون ریزی، یا جونتو بده یا جون یکی رو بگیر. داره امتحانت میکنه پسرم. اولش دخترها از جون دادن و جون گرفتن حرف میزنن، اما بعدش از ادا و اطوارشون کم میشه. اینطور نیست. میگه برای عشق باید خیلی اعتماد به نفس داشت، یعنی از همین اول کلی شرط گذاشته. باش، من با خواهر حرف میزنم. حرف بزنین، ولی فایده ای نداره، چون اون منو نمیخواد. میخواد با عمران مقیس ازدواج کنه؟ عمران مقیس؟ بیچاره. اون رقیبته. اون وقت تو میگی بیچاره؟ بیچاره است دیگه مادر جان، قرار جوون مرگ بشه. چی؟ مگه زبونم لال مریضه؟ بله، میخواد با زلیخا ازدواج کنه، یعنی اینکه یه چی از مریضی هم اون برتر. ولی خواهر که چیزی نگفت. ببینم یعنی واقعا داداش کور شده؟ میخواد دخترشو به یه آدم مریض بده؟ پس یعنی اینکه امروز عروس میشه فردا بیوه. بیوه نمیشه، قبل ازدواج میکشتش. یعنی قاتله؟ بله. ولم کن بابا، مگه نمیشناسیش؟ اون از یه سوسک میترسه. ممکنه کشته بشه اما نمیکشه. حتما تو اشتباه فهمیدی. دیگه ساکت شو. برو برای خودت دعا کن. دیگه لازم نکرده باهاش صمیمی بشی. خواهر همه چی رو درست میکنه. به حرفم گوش کنی. چی رو گوش کنم؟ اومدم دختر رو ببینم، بعد داری از خون و خونریزی حرف میزنی. دارم بهت میگم زبون به دندون بگیر، وگرنه برادر فکر میکنه عقلت مشکل داره. اگه یه وقت کشتیش چی؟ جرأتشو نداره. تا اسم کشتنو شنی چشا شورتشو. یه چیزی بهت بگم، ممکنه علی حمزه خنگ باشه اما عشق درستش میکنه. من شنیدم میگن اگه موش عاشق بشه اون وقت مثل شیر رفتار میکنه. علی حمزه هیچ وقت عاشق نمیشه. چرا؟ مشکلش چیه؟ اون فقط دنبال اینه که ازدواج کنه. براش فرقی نمیکنه. اگه من زنش نشم میره سراغ یکی دیگه. میدونی به چی فکر میکنم؟ به نظر من عشقو باید به هدف بزنی. باید بلد باشه که تیرتو بزنی وسط خال. برای تو اتفاق افتاده؟ میدونی چی میگم؟ منظورم اینه که من با کسی ازدواج میکنم که واقعا عاشقم باشه. چی شد؟ یادت باشه تو دختر حاج آقا نور محمدی. از این خبرها برات نیست. از همین میترسم. اما به آبروی بابا قسم، حق زندگیمو به هیچ کس نمیدم. پس تا هم یه چیزی رو گوش کن. تو رو به قتل میرسونن، جنازت هم میندازن تو قبرستون خانوادگیمون. پس داستان زلیخا چی میشه؟ تو چه عالمی هستی برای خودت؟ به خاطر اسمت قرار نیست حتما یه یوسف برات بیاد. چی شده؟ اسمش یوسفه. दिल ते मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा
خب بیا. برای همین اینجام دیگه. زود بخون تا مامان صدا نکرده. ماهرخ بفرما. خیلی خوب بود. اگه تمرین کنی بهترم میشی. الو؟ تابت قطع شد؟ شما؟ خب من دوستتم دیگه. همونی که دستمال خیس گذاشت رو سرت. نادیا؟ اسمم یادته. ببین نادیا، چیا ببینم؟ تو اونجا خونه خودتی، منم اینجا خونه خودم. علمم اونقدر پیشرفت نکرده که همین الان برسم. مگه نه؟ شماره ما از کجا آوردی؟ از برادرم. منظورم اینه که از تلفن برادرم. نادیا درست نیست. اگه تاج بفهمه که از تاج نترس. هر قد لازم باشه باهاش میتنگم. تو 6 ساله که تلفن داری، منم 6 ساله که تلفن دارم. شمارت هم دارم. هیچ وقت زنگ زدم. فکر میکردم یه روزی زنگ میزنی، میگی ببخشید اشتباه شد، بعد همینطوری حرف میزنی، بعد کلی صحبت میکنیم. اما این آرزو هم به دلم موند. خیلی خوب، بگو تبت قطع شد؟ قطع شد، اما لطفاً قول بده که دیگه بهم زنگ نزنی. باشه، بهت قول میدم که هر روز بهت زنگ بزنم. اگه یه روز زنگ نزدم اینو بدون که نادیا مرده. زنگ بزن، من که حرف نمیزنم. مگه الان داری حرف میزنی؟ اینقدر سر به سرت میذارم، این همه برات خاطره تعریف میکنم، ولی تو هیچی نمیگی. نترس، منم نترسون. با حرف زدن که مشکلی پیش نمیاد. من فقط دوستتم. یه روز به دردت میخورم. خیلی خوب، بعداً حرف میزنیم. تاج اومد. خداحافظ. اون روز به همینو گفتی که تو 25 ساله نتونستی منو دوست داشته باشی. از اون روز به بعد فکر کردن به اون حرفا خیلی دلمو رنجوند. خدا رو شکر. پناه بر خدا. برای چیزی که باید به خاطرش نگران بشی داری شکرگزاری میکنی؟ برید سر اصل مطلب. پس تو هم برو سر اصل مطلب. با اون حرفایی که زدین نسخه مائده رو پیچوندین. بیچاره، از حرفتون وا رفت. مرغتون یه پا داره. مرغم یه پا داره؟ مگه غیر از اینه؟ حرف خودتونه. عروسی زلیخا رو هم که قطعیش کردیم، به مائده هم که جواب رد دادیم. حالا میخوایم به کی بدینش؟ اسم دومادو بهم بگین. به جز عمران مقیس کی میتونه باشه؟ یه گزینه دیگه بگین. منظورت چیه؟ منظورم اینه که اگه یه وقت عمران مقیس نشد، گزینه بعدیتون کیه؟ هیچ گزینه‌ای وجود نداره. یه بار گفتم، دیگه تکرار نمی کنم. بدون این که نظرشو بخواید، میخواید اون بچه رو قربانیش کنید؟ آره؟ این کار اصلاً کار عادلانه‌ای نیست آقا. اون دختره کلی آرزو داره. اون روزم گفتم مشورت کنید، بعد تصمیم بگیرید. پس چی کار کنم؟ برم پیش دخترم و بهش بگم اگه کس دیگه ای رو میخوای بهم بگو؟
در گذشته اگه این اتفاق میافتاد عجیب به نظر میرسید، ولی الان دیگه این اتفاق عجیب نیست. هیچ وقت این کارو نمی کنم عاطفه خانم. پس خیلی خوب شد. اون دیگه نمیخواد جواب رد بده. شما هم نمیخواین بشنوین. تو الان چی گفتی؟ یه بار دیگه تکرار کن. تو داری میگی که وقتی پدر به دخترش دستوری میده دختر قبول نمیکنه؟ 100%. برای اینکه عمران مقیس رو دوست نداره. برای همین به مائده زنگ زدم که بیاد. فکر کنم به علی حمزه جواب مثبت بده. پناه بر خدا. تو فکر میکنی ازدواج کردن مثل انتخابات میمونه؟ انتخابات چیز مهمی نیست آقا. هر دفعه یکی رو انتخاب میکنن و میاد سر کار. اما وقتی میخوای یه شخصی رو برای ازدواج کردن انتخاب کنی، برای کل زندگیت انتخاب کردی. به نظرم بهتره یه تصمیم دیگه بگیرین آقا. تصمیم گرفته شده. عمران مقیس دیگه قطعی شده. خب همین حرفو، همین تصمیمی که گرفتین به دخترتونم بگین. این یکی دیگه وظیفه شماست عاطفه خانم. ای بابا، شما الان دیگه قاضی دادگاهی. خودتون مجازاتو بگید و فوششو من بخورم. من الان قرص فشارمو خوردم. دیگه نمیتونم حرف تکراری بشنوم. پس با خیال راحت بخوابید. اما قبل از خوابیدن تصمیمتون رو بگیرین که بعد از این جنگی که راه انداختین با غم و ناراحتیش میخواید چی کار کنید. کی با من مخالفت میکنه؟ کی جرأتشو داره که روی تصمیمی که من گرفتم حرف بزنه؟ اگه دخترتم از این فکرها با خودش کرده بهش اینو بفهمون که من نفسشو میبرم. 2015 2015 چی؟ مگه میشه تو سال 2015 به خاطر ازدواج نکردن با عمران مقیس مجرم شناخته بشه و پدرش نفس دخترش رو ببره؟ الان دیگه شرایط فرق کرده آقا. حتی اگه بچه آخوند هم باشن از حق انتخابی که خودشون دارن دست بر نمیدارن. دارم آگاهتون میکنم اوضاع خیلی فرق کرده. چی شده؟ چرا خندیدی؟ چون که حرف یوسف یادم اومد. کی؟ دارم یوسف رو میگم. چی شده؟ به هیچ چیزی نمیگم. آها. خیلی خوب میگم. اما قول بده فراموش کنی و به کسی چیزی نگی. آره حتما. بگم؟ آره. نکبت عاشق یه نفر شده. حتی فرشته هم خبر ندارن عاشق کی. کیه؟ اهل کجاست؟ همین کراچی خودمون. دیروز که تب کرده بود، تب کردنش بیمورد نبود. تبش از روی عشق بود. اما خودش میگه که عاشق نشدم. خب دیگه من برم، دیرم شده. خداحافظ. خداحافظ. زود برمیگردم.
الو نادیا. میشه صحبت کنی؟ آره دارم یم سمتت. داداش تاج که رفت. خب واسه همین میگم که تا قبل غروب نمیاد. باید یه چیز واجب بهت بگم. چی؟ یه حرف خصوصی دارم. الو گوش میدی؟ آره گوش میدم اما باورم نمیشه. وقتی رسیدم حرف میزنیم. باشه چای میخوری؟ آره چای میخورم. باشه خداحافظ. امروز دانشگاه نرفتی؟ نه بابا دستور داده تا زمانی که وضعیت عروسی زلیخا مشخص نشده من دانشگاه نرم. به قول مامان که میگه اگه زلیخا نخواد با این پسر عمران مقیس ازدواج کنه دانشگاه بی دانشگاه. منظورت چیه؟ همه چی رو واضح بهت گفتم. بازم میپرسی منظورت چیه؟ اما این خواستگاری چه ربطی به تو داره؟ بابا داره تو رو به جای من تنبیه میکنه؟ من قراره جواب رد بدم. دنیا دهکده جهانی شده. تو که تحریم بشی ما هم ضرر میکنیم. این چه مدلشه دیگه؟ یعنی به خاطر حرف بابا چشامو ببندم و بپرم تو آتیش؟ آره؟ وگرنه گناه کردم. اما تو آماده باش. ممکنه اگه با عمران مقیس ازدواج نکنی نهر خونم راه بیفته. حالا وایسا و ببین. به اون پسر عمران مقیس نشون میدم. خب برو نشون بده. اونم اومده؟ اون نیومده اما بابا وکالتشو قبول کرده. پایین که شده دادگاه. وکیل تسخیری، وکیل پایه همشون هستن. فقط جای تو خالیه. حالا هم برو سینتو بده جلو و داد بزن بگو عمران مقیس سگ کی باشه. چرا برم؟ دادگاه شروع شده و وکیلا نشستن. ولی بابا صدات کرده. بابا خوبی؟ بشین اونجا. چای. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این چیه؟ انقدر زود چای درست کردی؟ خب همین که زنگ زدی آمادش کردم. بیا. خب وایسا من برات بریزم. ممنونم. قبلا دلت نخواست؟ چیو بخواد؟ اینکه یواشکی بیای و با هم حرف بزنی. نادیا من کل شب بهت فکر میکردم. یه حرفت فکرمو درگیر کرد. اما راست میگی. بگو چیه؟ چه حرفیو میگی؟ گفتی که میتونم مثل یه دوست حرفمو بهت بزنم و اینکه خیلی به دردم میخوری. فکر کن دوستم شدی. دوست واقعی؟ اما تو هم به حرفت عمل کن. هرچی که تو بگی. موضوع اینه که با یه دختره آشنا شدم. اسمش زلیخا است. ازش خوشم اومده. شبا که چشمامو میبندم فقط قیافه اون جلوی چشممه. اما دختر یه آخوند سختگیره. خونش رو پیدا کردم. تازه یه بارم رفتم دیدنش. باید چی کار کنم؟ دارم میگم دیگه. میخوام برم دوباره ببینمش.
اما بدون کمک تو اصلا نمیشه. چای تو بخور، خیلی حرف دارم. میخورم. چرا شکر نریختی؟ با شکرم شیرین نمیشه. تو بگو، دارم گوش میدم. چقدر عجیبه نادیا. نه به اون موقع که باهات حرف نمی زدم، نه به حالا که با حرف زدن باهات آروم میشم. عاشقش شدی؟ آره. بیا زلیخا، بیا بشین. من حرف بزنم یا تو حرف میزنی؟ شما بگید. هر جا لازم شد من حرف میزنم. خوب گوش کن دخترم. من برای عزت و آبرو و اعتبار این خانواده خون دادم. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدم یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. تا جایی که میدونم من به عنوان یه شوهر نمونه یا یه پدر نمونه سعی کردم تا به الان همه ی وظایفمو به خوبی انجام بدم. درست مذهبیم، اما اینقدر فکرم باز هست که اجازه بدم دخترام تا دانشگاه برن و درس بخونن. البته در یک مورد اصلاً شک ندارم که دخترام خیلی حرف گوش کنن و دستورای پدرشونو انجام میدن. اما بازم با این حال خواستم تصمیممو بهت بگم دخترم و جواب تو بشنوم. بله بابا. من به خواستگاری عمران مقیس جواب مثبت دادم. داداش عمران؟ دخترم نگو داداش. قراره باهاش ازدواج کنی. نمیخوام باهاش ازدواج کنم. ازدواج میکنی. وقتی من میگم بس تو هم ازدواج میکنی. چرا به اطراف نگاه میکنی؟ میخوام که جواب حرفمو بدی. چه جوابی بدم؟ این که از این ازدواج راضی هستی؟ بگو دخترم. نه ترس عزیزم، راحت باش و آروم حرف دلتو بزن. چه حرفی میخواد بزنه؟ معلومه آقا. مگه دخترمون گزینه دیگه ای هم داره؟ خب بذارید بگه. حرف دلش دیگه چه معنایی داره؟ استغفرالله، پناه بر خدا. برادر، به این دختر سخت نگیر. این دختر رو از حق شرعیش محروم نکن. پرسیدن اشکال داره؟ اگه از این گزینه خوشتون نیومد اون وقت دعوا کنید. خب حالا اگه گزینه دیگه ای داری بگو. بله. اون کیه ها؟ اسمشو بگو. اگه میخوای باباتو با این کار خاک بر سر کنی پس بهتره هرچه سریعتر اسمشو بگی. علی حمزه؟ نه، گزینه دیگه اینه که ازدواج نمی کنم. اگرم ازدواج کنم با پسری ازدواج می کنم که ازش خوشم بیاد.
همشون غلطه. تموم شد. چی و تموم شد؟ همه رو بهم غلط گفتی. اسپلینگت هم که غلطه، اشتباه هم که ترجمه کردی. پس چی کار میکنی؟ چی داری میگی؟ همه رو بهت درست گفتم. اصلا از کجا میدونی اسپلینگ و ترجمه‌ام غلطن؟ باشه، چند تاشو چک میکنی. چک کن. هر کدوم از سوالا 3 نمره داره. 3 چیه؟ 30 هم باشه فرقی نداره. بپرس دیگه. کدوم سبزی بیشتر از همه توی دنیا مصرف میشه؟ گزینه 1 سیب زمینی، گزینه 2 پیاز، گزینه 3 انبه. انبه. آخه انبه جزء سبزیجاته. آها، انبه که سبزی نیست. یادم رفت. خودم میدونم چیه. جوابش سیب زمینی. آها، پس سیب زمینیه. البته درست میگی. تو سبزی فروشی ها سیب زمینی بیشتر از پیازه. سوال 2. کدام یکی از این 3 مرد برای اولین بار قدم بر ماه گذاشت؟ گزینه 1 گراهام بل، گزینه 2 ادیسون، گزینه 3 نیل آرمسترانگ. گراهام بل. چی؟ میدونی که گراهام بل تلفن رو اختراع کرده، پس چجوری میتونه بره روی ماه؟ خب که چی؟ مگه کسی که تلفن اختراع کرده نمیتونه بره رو ماه؟ فکر کنم عقل از سرت پریده. داری به داداشت میگی که عقل از سرش پریده؟ میدونی وقتی که آدما پا روی ماه گذاشتن 70 سال از مرگ گراهام بل گذشته بود؟ اوه، پس یعنی گراهام بل نبوده. اما تو از کجا میدونی که 70 سال گذشته بوده؟ برای اینکه میدونم، چون خوندم. اینو نخوندی که کی رفته بود ما؟ ببین دیگه، سوال آخره، پس باید جوابشو درست بدی. باشه. چه کسی اسم پاکستان را پیشنهاد داد؟ گزینه 1 اسکندر میرزا، گزینه 2 چوهدری پرویز الهی، گزینه 3 چوهدری رحمت علی. ساده است بابا. چی ساده است؟ چوهدری پرویز الهی. چی شد؟ اینم غلطه؟ آها، پرویز الهی اسم پنجاب رو گذاشته بود. خب پنجاب بود دیگه، نه؟ بگو ببینم اسم تو رو کی گذاشت؟ سوال خوبیه. بله، سوال خیلی مهمی هم هست. گزینه ها رو بگو. من بگم، برو از بابا بپرس بهت بگه. الو نادیا، جواب یه سوالمو بده. اول تو جواب سوالمو بده. بگو اسم پاکستان رو کی انتخاب کرد؟ چوهدری پرویز الهی، اسکندر میرزا یا گزینه 3 رو یادم رفت. چی شده؟ حالا داداش یوسف خوب نیست. چرا؟ چشه مگه؟ جواب سوالای ساده رو نمیدونی. مثلا من ازش پرسیدم اسم اون کسی رو بگو که برای اولین بار روی ما قدم گذاشت. 3 تا گزینه هم گفتم اما بازم غلط جواب داد. گزینه ها چی بودن؟ گزینه ها گراهام بل، ادیسون و نیل آرمسترانگ. خب اون چی جواب داد؟ گراهام بل. بفرما. کار ادیسون رو داره میچسبونه به گراهام بل. معلوم نیست این پسر از کجا مدرک گرفته. شما از کجا گرفتی؟ آرمسترانگ دیگه نه؟ آره. میدونستم، میخواستم شوخی کنم. من بزنم؟ باشه، بعدش بذار اونجا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو. یوسفم. میدونم. چرا قطع کردی؟ چون همه اون سوالا برام مسخره بودن. جواباشونو نمیدونستم. اما امتحانا سوالاشون اینطوریه. میدونی داشتم با ماهرخ درس میخوندم و همه سوالاشو غلط جواب دادم.
خیلی همش تو فکرشی. برای همین نمیتونی تمرکز کنی. آره. بگو ببینم خوشگله. نتونستم درست ببینمش. پس چی دیدی؟ اسمش زلیخاست. میدونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. معلومه که اسمش گولت زده. گولم زده؟ نه، راه من درسته. یه چیزی بگو. برای زلیخا شدن، زلیخا بودن مهمه. چه سوال سختی ازم پرسیدی. شایدم از نظر من همه سوال سختن. وگرنه خیلی واضحه که انبه جزو سبزیجات نیست. تو گفتی که انبه جزو سبزیجاته؟ آره. حق داری. تو این وضعیت آدم نمیتونه فکر کنه. خب میری دیگه؟ آره. قول دادم به هر قیمتی میرم. اما تو هم یه قولی بهم بده. خودت منو سوار موتورت کن تا دم در خونشون ببرم. یعنی چی؟ اگه تاج ببینه چی؟ من باید نگران این موضوع باشم یوسف. تو فقط به این فکر کن که کارت داره انجام میشه. باشه، ایستگاه مالیوار میبینمت. فقط لطفاً به صورتت یه پوشیه بزن که کسی نفهمه کی هستی. کسی بفهمه یا نفهمه، اما تو یادت نره من کیم. چرا باید یادم بره؟ یه چیزی بپرسم. بپرس. اگه تو عاشق زلیخا نشده بودی، عاشق کی می شدی؟ منظورم اینه که گزینه دیگه ای بود؟ چه حرفایی میزنی؟ عشق گزینه دیگه ای نداره. منم همینو میگم. کسی که جوابو بدونه گزینه ها رو نمیپرسه. حرف میزنی یا قطع کنم؟ نه بخواب. میخوام وقتی اونجا میری سر حال باشی. خداحافظ. شب خیر. بله. نادیا، چی شده؟ گریه میکنی؟ هیچی، یاد مامان بابا افتادم. اینطور که به یاد مامان و بابا گریه میکنی من خیلی غمگین میشم. میدونی که عزیزم، مگه نه؟ نه، فقط اگه آدم یاد کسی میفته باید حتما گریه کنه براشون. باشه، بخواب. شب بخیر. خداحافظ. تو دانشگاه نرفتی؟ الان چجوری برم دانشگاه؟ مثل اینکه از آن صبح بابا رفته خونه عمه.
دستور داده که 2 دختر حق ندارن پاشونو از خونه بیرون بذارن. مامان هیچی نگفته؟ گفته. داشتم باهاش حرف میزدم. گفتم اگه دانشگاه نرم اینجوری از درسام عقب میافتم. مامان میگه توی جنگ اونایی که توی خونه نشستنم ضرر میکنن. جنگ چیه؟ جنگ مامان و بابا به علاوه جنگی که بین تو و باباست. حالا چرا رفته خونه ی عمه؟ برای اینکه کار عروسی تا انجام بده. मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.